در ابتدا آرد، بیکینگ پودر و پودر نشاسته ذرت رو 3 بار الک میکنم. آرد رو الک میکنم و کنار میذارم. سفیده و زرده تخم مرغ رو از هم جدا کردم. در ابتدا سفیده رو با دور تند میزنم تا ابری بشه. وقتی سفیده به این صورت ابری و سبک شد، اونو توی یخچال میذارم. حالا زرده تخم مرغ، شکر و وانیل رو در حدی که کشدار بشه حدود 7-8 دقیقه با دور تند میزنم. در حین هم زدن چند بار ظرف رو دورگیری میکنم. وقتی تخم مرغ و شکرمون که کشدار شد، در این مرحله روغن رو اضافه میکنم. حدود 20 ثانیه با دور کند میزنم. ظرف رو تو این مرحله دورگیری میکنم. ماست رو اضافه میکنم و مجددا 20 ثانیه میزنم. آرد و بیکینگ پودر نشاسته ذرت رو به مواد اضافه میکنم و به صورت دورانی با لیستک هم میزنم. بعد از اینکه تمام آرد رو به مواد اضافه کردم، به مدت چند ثانیه با دور کند میزنم که اگه گلوله آردی چیزی توش هستش باز بشه. و در نهایت سفیده تخم مرغ رو به مواد کیک اضافه میکنم و به صورت دورانی هم میزنم. اینم مایه کیکمون که یه مایه بسیار لطیفیه. حالا مایه کیک رو تو قالبی که از قبل چرب کردم، سایز قالب 20x20 میریزم. قالب رو چند بار به سطح کار میکوبم. تو این مرحله آلبالوها رو روی مایه کیک میچینم. حالا تکه‌های پنیر ماسکارپونه رو بغل آلبالوها میچینم. مقداری هم پودر نارگیل روی مواد میپاشم. قالب رو تو فری که از قبل گرم کردم با دمای 160 درجه به مدت حدوداً 50 دقیقه قرار میدم.